پدرم همیشه میگفتش که همیشه برای هر چیزی باید یه هدفی داشته باشی. خودتون هم خوانندگی میکنید؟ رئال یا بارسا؟ من نه بارسایی هستم نه رئالی. شاید اگه راول اون پنالتی رو خراب نمی‌کرد بازی میرفت وقت‌های اضافه و یه نتیجه دیگه‌ای می‌گرفتیم و یعنی همه چیز بابت ظاهر الانتون بابت اون بازی با یوگسلاویه. گفته بودم اگه ما یوگسلاوی رو بردیم من موامو از ته میزنم و اون موقع موام بلند بود. کی بهترین بازیکن تاریخ؟ گواردیولا بازیکنی بود که همونجوری که گفتم خیلی سریع یا قوی نبود. شما برای فوتبال تهاجمی هر کاری میکنید. فوتبال برای من یه نمایش همونجوری که گفتم، ولی خب پروژه اونجوری که به ما قول داده بودن شکل نگرفت و انجام نشد. شما دو روی متفاوت دارید. یه ذره اخلاق تندی دارم، خیلی جدی‌ام. یه روی خیلی احساساتی و رمانتیک هم داره آقای پاکو خمس. آدم اگه احساسات نداشته باشه در واقع زندگی رو از دست میده. راسته که شما بیشتر از 100 تا کراوات دارین؟ Sí, درسته؟ bastante más. شاید خیلی بیشتر. سلام به مخاطبان فوتبال 360. صبح که ما اومدیم تو ورزشگاه بنیان دیزل زودتر از همه ما اومده بود. خودش شروع کرد موانع رو کاشت. بعد از اینکه تمرین شروع شد کلمن رو خودش جابجا کرد، آب پاشا رو خودش تنظیم کرد، با بازیکنان صحبت کرد، خیلی جدی، خیلی ترسناک و در این حال خیلی منضبط و جذاب. با کسی قرار الان صحبت کنم که یه جمله معروف داره، میگه من یه آدم معمولیم اما معمولی بودن خیلی سخته. آقای پاکو خمس. خیلی خوشحالم که باهاتون صحبت میکنم. 1 سال گذشت از روزی که شما به فوتبال ایران اومدید و میخوام که بهم بگید این 1 ساله چطور گذشت به پاکو خمس. در واقع خب از کشورت وقتی دور میشی، از خانوادت وقتی دور میشی، خب خیلی راحت نیست، یه ذره سخته، ولی خب ما اینجا اومدیم برای اینکه کار بکنیم، اکثر ساعت روز رو ازش استفاده میکنیم برای اینکه به فکر تیم باشیم و کاری بکنیم که تیم بهتر بشه و پیشرفت بکنه. و خب این 1 سال به نظرم خیلی زود گذشت، خیلی به نظرم زمانش خیلی کوتاه‌تر از 1 سال گذشت. شما از جزایر قناری اومدید، جایی که به ساحلاش، به هوای گرمش، به توریست پذیریش معروفه. شما در کوردوبا بزرگ شدید، جایی که بازم هواش هلوش 40 درجه سانتیگراده. اونجا کجا و اینجا در تبریز تو ایران، یه منطقه کوهستانی سردسیر، چجوری تونستید خودتون رو وفق بدید دور از خانواده‌ای که میدونم خیلی دوستشون دارید، مدام باشون در ارتباطید و این اولین تجربه خارج از اون منطقه خاصه. مکزیک هم مثل اسپانیا میمونه، اما ایران یه جای کاملا متفاوته. چجوری خودتون رو تونستید وفق بدید؟ Bueno, llevo fuera de mi casa muchos años y he pasado por muchos sitios, ¿no? در واقع خب من جاهای زیادی بودم، طی سالها جاهای مختلفی رفتم کار کردم و خب شرایط خیلی برام سخت نیست خودم آداپته بکنم با شرایطی که برام هست تو جاهای مختلف. درست حالا من توی کوردوبا و توی قناری بودم، توی مورسیا بودم که حالا آب و هواش گرمتره، ولی خب توی زاراگوزا و کرونیا هم بودم که حالا هوای سردتری دارن، ولی خب درست اینجا هم هوا خیلی سرد میشه، بعضی اوقات برف سنگینی داره و خب باید خودم آداپته کنم با این شرایط و میگم خیلی این شرایط برام سخت نیست. بعضی وقتا باید منتظرم، مثلا وقتی برف میاد کل زمین رو برف گرفته، مثلا بچه‌ها بیان برف رو پارو بکنن تا ما بتونیم وسایل تمرین رو بچینیم، تمرین رو شروع بکنیم و میگم خودم خیلی راحت با این شرایط کنار میام و آداپته میکنم. من وقتی پاکو خمس رو میبینم یه آدم منضبط، یه آدم جدی، یه آدمی میبینم که خیلی واسه کارش ارزش قائله و فکر میکنم این چیزیه که از کودکی شما نشأت گرفته. شما در یک خانواده‌ای بزرگ شدید که آدما همدیگه رو خیلی دوست داشتن و شما تو شرایط سختی بزرگ شدید. این بزرگ شدن در شرایط سخت باعث شده شما قدر جایگاهتون رو بدونید و خیلی برای این زندگی، برای این جایگاه ارزش قائل باشید. دوست دارم پاکو خمس بیشتر از کودکیش بگه، چون میدونم کودکی شما رو یاد پدر و مادری میندازه که خیلی برای شما فداکاری کردن. Bueno, siempre me han inculcado en mi casa que la disciplina es fundamental para conseguir. در واقع خب من به هم یاد داده شده که در واقع انضباط خیلی مهمه. از بچگی به هم اینو تو خانواده میگفتن، به خصوص پدرم خیلی تاکید داشت این قضیه. شما میتونی استعداد داشته باشی ولی اگه منظم نباشی، اگه منضبط نباشی شاید به جایی نرسی و تو فوتبال این انضباط بخش خیلی مهمی از فوتباله. شما اگه تیم منضبطی داشته باشی خیلی کار راحت تر انجام میشه و من فکر میکنم که پدرم همیشه میگفتش که همیشه برای هر چیزی باید یه هدفی داشته باشی، هر کاری که انجام میدی باید با یه هدفی پشتش باشه که شما به نتیجه برسی و با پشت کار اون کار رو انجام بدی و من به خاطر همین برام در واقع منضبط بودن، این نظم، این جدیت توی کار خیلی مهمه و سعی میکنم که همیشه تو کارم خیلی نظم داشته باشم، کارام با نظم باشه و از تیمم همینو میخوام و تو هر تیمی هم که بودم همینطور بود.
خب من میخوام برای آقای خمس یک صدایی رو بذارم که پخش بشه. میخوام بدونم حسشون چیه وقتی این صدا رو میشنون. Le quiero poner un audio, quiero ver lo que siente después de escuchar eso. Córdoba mi pena, Córdoba mi pena, siendo tan cristiana, tan mora y serena. در واقع رابطه خیلی خوبی با پدرم داشتم. ایشون هم مثل من دقیقاً خیلی آدم جدی بود. شاید منم به همین دلیل الان مثل اون شدم. تو کارش خیلی جدی بود. یه خواننده خیلی خوب فلامنکو، شاید از بهترین خواننده‌های فلامنکو بودش. ایشون تو کار موسیقی بودن. من همیشه هر لحظه به فکرش هستم، به یادش هستم. ژانویه در واقع 6 سال میشه که فوت کردن. و خب خیلی چیزا به من داد، خیلی چیزا رو من از اون یاد گرفتم و فکر کنم کار پدر همینه که به بچه‌هاش هر چیزی که میتونه رو یاد بده، آموزش بده و حالا یه سری‌ها بیشتر این کار انجام، یه سری کمتر. فکر کنم اون مقدارش مهم نیست. هر کاری که یه پدر بتونه باید برای بچه‌ش انجام بده و من فکر کنم پدرم این کارو انجام داد و من حالا شاید توی کارهای دیگه پدرم انجام میداد، ولی اون کارهایی که تو پدرم در واقع تو کارش انجام میداد، سعی کردم توی فوتبال وارد بکنم و توی فوتبال همون کارا رو انجام بدم و من واقعا ازش متشکرم و همیشه هم به یادش هستم. A todos nosotros por educarnos y por inculcarnos unos valores de los cuales yo estoy muy satisfecho. Ay, cómo te quiero, pero de la chino te lo volverá. خودتون هم خوانندگی میکنید و به خوانندگی علاقه دارید؟ Usted también canta o le interesa esto, le gusta. در واقع وقتی توی خونه زندگی میکنی که همیشه موسیقی هست، همیشه فلامینکو خونده میشه، در واقع شما هم خب علاقه پیدا میکنی. ولی خب نه، من اون استعداد پدرمو برای خوانندگی ندارم، ولی خب گیتار خیلی دوست دارم. بعضی وقتا گیتار میزنم، فقط برای خودم میخونم. سعی میکنم جایی نخونم کسی دیگه ای باشه، فقط برای خودم. یه موقعی برای اینکه در واقع زمانو بگذرونم گیتار میزنم و میخونم. Nunca lo hago para nadie, lo hago solo para pasar el rato y para mí. Poema, los juncos de la orilla del quema, los juncos de la orilla del quema. Tiempo detente, que es tan grande el consuelo que mi alma siente, que dure mi anhelo eternamente. یه موزیک اسپانیایی هست تو ایران خیلی معروف شد، آمور میو، جیپسی کینگ. خیلی شنیده شد و همیشه گوشش میکنن مردم و خیلی دوستش دارن. میخوام بدونم تو اسپانیا هم اینقدر محبوب و اینقدر جذاب هستش هم آقای جیپسی کینگ همون ترانه آمور میو؟ Sí. Gypsy King es un grupo muy escuchado en España. در واقع من آره اون آهنگ معروف بود تو اسپانیا هم. جیپسی کینگ برای یه گروه معروفیه، اونجا هم شنیده میشد این آهنگ. ولی خب من فلامینکو فکر میکنم ریشه هاشو یه جورایی از عربا میگیره، از موسیقی شاید عربی بگیره. به هر حال خیلی سالهای زیادی عربا اونجا بودن توی اسپانیا و من فکر کنم موسیقی ایرانی هم که بعضی وقتا گوش میدم، حالا بعضی از آهنگا یه شباهت‌هایی حالا بعضی از موزیکای کلاسیکش به خصوص به فلامینکو داره. Indudablemente es porque las dos beben de la misma fuente. درسته. موسیقی، فوتبال، این دوتا فکر میکنم شباهت‌هایی با هم دارن. نظر پاکو خمس چیه؟ موسیقی و اون صدایی که همیشه توی خونه شما بود از طرف پدرتون، آیا در فوتبال شما هم، در نگرش شما به فوتبال هم تاثیرگذار بود؟ Yo creo que la música y el fútbol tienen un denominador común, ¿no? Y es que son من فکر میکنم فوتبال و موسیقی در واقع نقاط مشترکی دارن و هر دوتاشون در واقع برای این انجام میشه که یه حسی رو انتقال بدی شما به شنونده یا به بیننده. یعنی شما وقتی موسیقی، حالا یه موزیکی رو میزنی و کار میکنی برای اینکه بیننده در واقع لذت ببره از اون و یه حسی رو منتقل بکنی بهش. و فوتبال هم دقیقاً همینه. ما تو زمین فوتبال فقط برای خودمون بازی نمیکنیم، برای تماشاگرایی که میان استادیوم یا مردمی که تو خونه میبینن بازی میکنیم برای اینکه اونا لذت ببرن از اون فوتبال و یه حسی رو بهشون منتقل بکنیم. شما وقتی یه موسیقی رو گوش میدی، حالا ممکنه خوشحال بشی باهاش، ناراحت بشی، گریه بکنی،
یا یه هیجانی برای شما داشته باشه. فوتبال هم دقیقاً همینه، وقتی یه گلی زده میشه شما در واقع اون هیجان رو داری، خوشحال میشی و فکر میکنم تو این نقاط مشترکی دارن موسیقی و فوتبال. درسته. یک سوال دیگه میخوام راجع به خانواده‌تون ازتون بپرسم. به شما گفتن اول درس بعد فوتبال و همین قضیه باعث شد تا شما بشی شاگرد اول مدرسه و تا دانشگاه پیش بری، تا سال اول مهندسی هم رفتی، اما بعد از اون دیگه مجبور شدی بین درس و فوتبال سراغ فوتبال بری. راجع به این قضیه هم صحبت کنید. شما میتونستید احتمالاً یک استاد دانشگاه یا یه معلم بسیار جدی بشید. در واقع درسته. من خب همیشه خیلی منظم بودم، خیلی همیشه درس خون بودم، کارام همیشه سر برنامه بود، نمره‌های خوبی هم میگرفتم تو مدرسه و این نه به خاطر اینکه خیلی باهوش باشم، به خاطر اینکه خیلی منضبط بودم. اگه قرار بود 8 ساعت درس بخونم دقیقاً 8 ساعت رو درس میخوندم و حالا کارامو انجام میدادم. ولی خب به یه جایی رسید، من رشته مهندسی هم قبول شدم، خیلی هم علاقه داشتم به اون رشته، ولی خب توی فوتبال همون همزمان در واقع خیلی بالا اومدم و خب به خاطر زمانی که فوتبال ازم میگرفت، هم اردوهایی که بود، بازیایی که بود، تمریناتی که داشتیم، سفرهایی که به شهرهای مختلف میکردیم، مجبور شدم تصمیم بگیرم بین رشته مهندسی که حالا بهش علاقه داشتم و فوتبال و خب فوتبال رو انتخاب کردم. نمیدونم شاید اگه اون موقع انتخاب میکردم مهندسی الان شاید حالا به قول شما استاد دانشگاه بودم یا حالا تو رشته مهندسی کار میکردم، ولی خب از تصمیمی که گرفتم پشیمون نیستم و خیلی هم راضیم. یک دفاع وسط 180 سانتی متری که برای دفاع وسط احتمالاً قد زیاد بلندی نیست، با موهای بلند، میشد پاکو خمس. برای جوانایی مثل من یا نسل بعد از من که بازی شما رو ندیدن، یه توصیفی داشته باشید از پاکو خمس بازیکن. شما چه جور بازیکنی بودید؟ در واقع من از نظر بدنی، از نظر فیزیکی خیلی قوی بودم. حالا از نظر فنی، از نظر تکنیکی شاید بگین یه بازیکن معمولی بودم، ولی از نظر فیزیکی بدنی خیلی قوی بودم. سرعت خیلی خوبی داشتم، با وجود اینکه قد حالا بلندی برای دفاع آخر نداشتم، ولی توپای هوایی خیلی خوب میرفتم. در واقع خیلی شجاع بودم، رو همه توپا میرفتم، هر توپی که بود، هر توپی رو فکر می‌کردم توپ آخره و براش می‌جنگیدم. و در واقع اون نظم و انضباطی هم که گفتم همیشه دخیل بود توی کار من. همیشه منظم، همیشه منضبط، همیشه حواس جمع و تمرکز فکر می‌کنم خیلی مهمه. من همیشه تمرکز داشتم تو کارم، با تمرکز زیاد تو زمین بازی می‌کردم و فکر می‌کنم خیلی هم با فکر و باهوش بازی می‌کردم. همیشه فکر می‌کردم که کار بعدی رو چجوری باید انجام بدم یا برای توپ بعدی چجوری باید حرکت بکنم و این فکر می‌کنم که باعث شد که در واقع حالا من بتونم توی سطح اول بازی بکنم. que sea concentrado, que esté concentrado en su trabajo, porque así no cometes errores y fundamentalmente así era yo como jugador. وقتی داشتید اینا رو میگفتید من به پاتون داشتم نگاه میکردم و دقیقاً فکر میکنم این زخمی که هستش هم مشخصه این هست که شما هر بازی که میرفتید بازی میکردید انگار بازی آخرتونه و اینقدر جدی بودید و میجنگیدید به قول معروف. eso no dice esa cicatriz. یه خیلی بیشتر از اینو هستش. رایو وایکانو برای شما خیلی باشگاه خاصیه، نه فقط به خاطر دوران سرمربیگریتون و اون نتایج درخشان. فکر میکنم اگه اشتباه نکنم اولین باشگاه لالیگایی شما بود و آغاز مسیری بود که شما 11 فصل در سطح اول فوتبال اسپانیا بازی کردید و خوش درخشیدید. از اون فصل بگید و حضورتون در سطح اول باشگاه رایو وایکانو. در واقع منطقه وایکاس که اون جایی هستش که تیم رایو وایکانو اونجا باشگاهش هستش، در واقع منطقه کارگری، یه منطقه فقیرنشینه که انسان‌های زحمت کشی اونجا زندگی میکنن و در واقع من اونجا خیلی چیزها رو یاد گرفتم، خیلی ارزش‌های زندگی رو اونجا یاد گرفتم. بهم یاد دادن که چه چیزایی واقعا تو زندگی مهمه، ارزش داره و چه چیزایی اصلا اهمیتی نداره و من فکر می‌کنم الان توی دنیای امروز به خصوص تو اسپانیا که این ارزش‌ها تغییر کرده، مردم یه چیزایی بی ارزش و خیلی بهشون اهمیت میدن. فکر میکنم اگه توی اون منطقه وایکاس شما بری و زندگی بکنی میتونی واقعا اون چیزی که تو زندگی ارزشمنده رو بهش برسی و من واقعا خیلی راضیم، هم به عنوان بازیکن تو منطقه بودم، هم به عنوان مربی و خیلی چیزا یاد گرفتم و تو زندگیم به من خیلی کمک کرد و من واقعا از خدا هم متشکرم که این فرصت رو در واقع در اختیارم گذاشت که بتونم اونجا هم به عنوان بازیکن باشم، هم به عنوان مربی اونجا زندگی Un día podamos volver otra vez a encontrar.
آقای خمس این کیه؟ میگه یه دونه رو الان به ذهنم نمیرسه ولی معمولا همه yo creo que las mujeres le obligan, ¿no? من فکر کنم هر بازیکنی که داره پدر میشه این خوشحالی رو انجام میده ولی خب فکر کنم خانوماشون مجبورشون میکنن. و اورجینال فکر میکنم از طرف ببتو بود. ببتو، جوکیچ، بگریستین، شما با سرمربیگری جان توشاک، کسی که خودش هم سرمربی تراکتور شد چند سال بعد، شما اولین جامتون رو با اون تیم با اون ترکیب به دست آوردید با شکست رئال مادرید. از اون اولین جامه بگید. میگن اولینا هیچ وقت از یاد نمیره. در واقع فکر کنم اون تیم دپورتیو تیمی بود که بزرگترین بازیکن‌ها اونجا بودن، بازیکنایی که من باشون هم تیمی بودم توی اون تیم بودن، بازیکنایی مثل ببتو، مثل جوکیچ، مثل امیل کاستادینوف، مثل ماورو سیلوا و خیلی‌های دیگه که حالا ایشون نام بردن اونجا حضور داشتن. حالا به اضافه تیم ملی که حالا اون موقع ما بازیکن خوبی تو تیم ملی، بازیکن درجه 1 جهانی بودن اون موقع. حالا توی زاراگوزا هم و تیم‌های دیگه‌ای هم که من بودم بازیکن با استعداد زیادی داشتیم ولی فکر کنم اون تیمی که پرستاره‌تر بود و از تیم‌هایی بود که من در واقع ستاره‌های بیشتری کنارشون بازی می‌کردم و خب در واقع فکر کنم نمیدونم چه اتفاقی افتاد که ما تونستیم یه مرتبه به تیمی تبدیل بشیم که بتونیم برای قهرمانی بجنگیم، با تیم‌های بزرگ مثل رئال و بارسا بجنگیم و رقابت بکنیم. چون قبل از اون در واقع تیم دپورتیو تیمی بود که بین لیگ 1 و بین لالیگا و حالا دسته 2 در واقع مدام سقوط می‌کرد و میومد بالا، ولی در عرض 3 سال تا 5 سال در واقع باشگاه تبدیل شد به یه باشگاه مهم که میتونه بجنگه. در واقع ما کوپا دل ری رو بردیم و بعد چند سال بعد تونستیم قهرمان لیگ بشیم و باشگاه تبدیل شد به یه باشگاهی که میتونه رقابت بکنه با تیم‌های بزرگ. همینجا بحث رئال شد. این سواله رو ازتون بپرسم. تو ایران مخصوصا از زمانی که مسی و رونالدو خیلی معروف شدن این سواله توی ایران خیلی معروف شد، بارسا یا رئال؟ ما این سوال از شما میپرسیم، رئال یا بارسا، و اینکه آیا هیچ وقت به هیچ کدوم از این دو تا تیم نزدیک شدید برای اینکه بهشون ملحق بشید؟ Pues no soy ni del Madrid ni del Barça. من نه بارسایی هستم نه رئالی. در واقع در مورد رئال و بارسلونا نه، من طرفدار هیچ کدومشون نیستم، برام هیچ فرقی هم نمیکنن. من در واقع بیشتر طرفدار اون باشگاهی ام که قبلا اونجا حضور داشتم، به خصوص باشگاه کوردوبا که اونجا خوب فوتبالمو شروع کردم و حالا هر باشگاهی هم که تا حالا توش بودم چه عنوان بازیکن و مربی همیشه ازش در واقع خبر دارم و پیگیرش هستم. ولی خب بارسلونا رئال مادرید واقعا برام فرقی نمیکنه. بازیاشون رو البته میبینم چون فکر کنم با دیدن بازیاشون برای باشگاهی بزرگی هستن و خیلی چیزا میتونیم یاد بگیریم. فکر کنم سال دوره اولی که رایو وایکانو بودم 19 20 سالم بود اونجا بازی میکردم تو رایو، فکر کنم یه خبرایی بود که رئال مادرید شاید منو میخواد. حالا نمیدونم خبرها درست بود یا شایعه بود ولی یه چنین چیزایی اگه درست یادم بیاد شنیده میشد اون موقع که حالا رئال مادرید دنبالم. من شنیدم که شما شجاع خلیلزاده و ریکاردو آلوز رو خیلی دوست دارید و اصطلاحاً پسرخونده های شما هستن. میخوام این سوالو ازتون اینجوری بپرسم، شما هم انگار دوران بازیگریتون یه جوری پسرخونده آقای کاماچو بودید، ایشون شما رو خیلی دوست داشت. از این قضیه هم برامون بگید و صحبت کنید. Bueno, yo intento querer a mis jugadores y lo intento, sobre todo lo intento respetar en la misma medida. در واقع شجاع و ریکاردو بازیکن‌های خیلی مهمی برای ما هستند. البته من اینو قبلش بگم، من همه بازیکن‌ها به اندازه دوست دارم و به همه‌شون به یه اندازه احترام میذارم. این خیلی مهمه، احترام برای من خیلی مهمه و به همه بازیکن‌ها به یه اندازه احترام میذارم. ولی خب شجاع و ریکاردو بازیکن‌های خیلی بزرگی هستن، نه فقط از نظر فوتبالی، به خاطر رفتارشون، به خاطر اون کمکی که به یه مربی میتونن توی زمین بکنن. بازیکنی خیلی خوبی دارن و در واقع کمک خیلی بزرگن برای مربی توی زمین. و من فکر کنم روزی که در واقع باشگاه تراکتور بتونه بازیکنای بیشتری مثل شجاع و ریکاردو داشته باشه، اون روزیه که در واقع میتونه همیشه رقابت بکنه با باشگاه بزرگ و همیشه برای قهرمانی بجنگه. و من واقعا باعث افتخاره که چنین بازیکنای شجاع و ریکاردو رو امروز توی تیمم دارم. و خب رفتار با هر بازیکنی فرق میکنه. با یه بازیکن شما به یه نحوی باید رفتار بکنی، با یه بازیکن یه شکل دیگه ای رفتار بکنی، اخلاقا همه با هم دیگه فرق میکنه. و من البته به همه بازیکنام، چه اونی که همه بازی‌ها رو بازی میکنه، چه اونی که اصلا بازی نمیکنه رو نیمکت میشینه، همه رو به یه اندازه دوست دارم، همه رو به یه اندازه بهشون احترام میذارم. ولی خب شجاع و ریکاردو بازیکنای خیلی بزرگی ان، خیلی کمک میکنن. در مورد آقای کاماچو نگفتید، همینقدر شما رو دوست داشتن یا بهتون خیلی احترام میذاشتن؟
Bueno, Camacho para mí ha sido una در واقع آقای کاماچو فکر می‌کنم میتونم بگم پدر دوم من بودن. کسی بود که در واقع برای اولین بار منو بازی داد توی لالیگا و بعد توی تیم ملی منو دعوت کرد و توی تیم ملی هم بازی کردم. فکر می‌کنم یکی از مهمترین انسان‌هایی که تو زندگی من بوده و من هنوز هم خیلی وقتی حالا به یه مشکلی برمیخورم با ایشون مشورت می‌کنم، باهاش تماس می‌گیرم و نظرشون می‌پرسم و همیشه به من حالا مشورت میده و به من خیلی کمک می‌کنه و من همیشه به حرفش گوش میدم. فکر می‌کنم مهمترین انسانی که تو زندگیم بوده، توی زندگی ورزشیم، توی زندگی فوتبالی فکر کنم ایشون. از اولین شما گفتم، از اولین خودم هم بگم، اولین تورنمنت مهمی که دیدم یورو 2000 بود و یکی از عجیب ترین بازی‌های اونجا که باعث شد من خیلی بیشتر علاقم به فوتبال سفت و سخت‌تر بشه، بازی اسپانیا و یوگسلاوی بود. بازی که شما هم توش حضور داشتید، 3-2 4-3 دقیقه 94 دقیقه 95 و اون تیم دوست داشتنی شما، تیم محترم شما که به دست فرانسه تیم قهرمان اونجا حذف شد. راجع به یورو 2000 بگید، تنها تورنمنت مهمی که تونستید برای تیم ملی اسپانیا بازی کنید و فوق‌العاده بود اون تورنمنت و میتونست خیلی بهتر برای شما بشه. در واقع جام ملت‌های 2000 فکر کنم مهمترین تورنمنتی بود که من در تیم ملی حضور داشتم و همه بازیاش رو خیلی خوب یادم، خاطرات خیلی خوبی از اون جام دارم. بازی که در مقابل فرانسه انجام دادیم، فکر کنم اون تیم ملی فرانسه یکی از بهترین تیم‌های ملی فرانسه بود که بازیکن‌های خیلی بزرگی داشتن و در واقع ما شاید اگه راول اون پنالتی رو خراب نمی‌کرد بازی میرفت وقت‌های اضافه و یه نتیجه دیگه‌ای می‌گرفتیم و میتونستیم صعود بکنیم، همه چی با اون گل میتونست عوض بشه. ولی خب هیجان انگیزترین بازی که داشتیم تو اونجا همون بازی بود که شما گفتید، بازی با یوگسلاوی که خاطره خیلی خوبی داشتم و یه حالا خاطره خوبی که از اون دارم، من انقدر مطمئن بودم که ما یوگسلاوی رو میبریم، قبل از بازی گفته بودم اگه ما یوگسلاوی رو بردیم من موامو از ته میزنم و اون موقع موام بلند بود و یادمه که بعد از بازی سرجی اومد توی رختکن و موامو با ماشین زد از ته و بعد از اون از موی بلند تبدیل شدم به حالا موامو کوتاه کردم و همیشه با موی کوتاه بازی می‌کردم دیگه. یعنی همه چیز بابت ظاهر الانتون بابت اون بازی با یوگسلاویه. سدبه ال پارتیدو de یوگسلاویا. همه چی. یه شرطی بود که بسته بودم. یورو 2000 یکی از چیزهای دیگه‌ای که داشت رفاقت شما با پپ گواردیولا بود و این وسط گلف بود که فکر کنم باعث شد شما خیلی با هم دیگه رفاقت صمیمانه داشته باشید. فکر می‌کنم خیلی شبیهید، هم ظاهری، هم نوع نگاهتون به فوتبال، هم خلقیاتی که من در شماها می‌بینم و اینکه شما یک جمله درخشان راجع به پپ گواردیولا گفتید. بازیکنی که نه سریع نه قویه، اما میتونه سریع‌تر و قوی‌تر از بقیه کاراشو ببره جلو. چرا؟ چون از اینجاش کمک میگیره. نظرتون راجع به گواردیولا و اون رفاقته، فکر می‌کنم آقای کاماچو هم تنبیهتون کرد بابت گلف بازی کردن یواشکی. por haber jugado a escondidas golf durante el torneo. در واقع رابطه من با گواردیولا، خب ما توی رقابت‌های باشگاهی خیلی مقابل هم دیگه قرار می‌گرفتیم، تیم‌ها با هم بازی می‌کرد. از اونجا شروع شد، بعد توی تیم ملی با هم بودیم و بعد خب دوره‌های مربیگری رو با هم گذروندیم. گواردیولا بازیکنی بود که همونجا که گفتم خیلی سریع یا قوی نبود، ولی از نظر فنی و تکنیکی خیلی بازیکن خوبی بود، خیلی قوی بود و اینکه همیشه 3-4 ثانیه از بقیه جلوتر بود. همه چی رو قبل از اینکه توپ بهش برسه میدید و تصمیم میگرفت و فکر می‌کنم اینو تو مربیگریش هم هستش. زمانی که بازی میکرد این کارو میکرد، قبل از اینکه توپ بهش برسه میدید، فکر میکرد و میدونست وقتی توپ بهش میرسه میخواد چیکار بکنه. به خاطر همین بازیکن متفاوتی بود نسبت به بقیه و خب فکر می‌کنم که توی مربیگریش هم به خاطر همین موفق بوده. مربی خیلی شجاعیه، مربی هستش که در واقع فوتبال جذابی رو ارائه میده، تیمش همیشه فوتبال خوبی رو بازی کردن و فکر کنم خیلی خوب برای تماشاگرها، برای اونایی که به فوتبال علاقه دارن مهمه این که فقط نتیجه، مربی دنبال نتیجه نباشه، یه فوتبال جذاب رو بتونه ارائه بده، تیمش تماشاگر پسند باشه و تماشاگرها لذت ببرن از اون بازی. فکر میکنم که توی این نکته من خیلی همفکرم. حالا بازیکنایی که ما هم نسل بودیم با هم، مثل لوئیس انریکه، مثل آبلاردو، مثل فرناندو هیرو، هممون فکر میکنم که طرز فکرمون همینطوره نسبت به فوتبال و من خیلی متاسفم میبینم اواخر خیلی نتیجه گرا شده فوتبال. خیلی‌ها فقط دنبال نتیجه‌اند و اون فوتبال زیبا شاید براشون مهم نباشه، ولی برای من خیلی اهمیت داره این قضیه، چون فکر کنم اونایی که میان استادیوم فوتبال ببینن غیر از نتیجه یه نمایش خوبم میخوان، دوستان یه فوتبال خوبیه، با تیمشون بتونه یه حفظ خوب توپ داشته باشه، وقتی توپو داره بتونه فوتبال جذاب و ارائه بده. فکر کنم غیر از نتیجه اینم خیلی مهمه که تماشاگر بتونه در واقع وقتی فوتبال رو میبینه همه چی رو فراموش بکنه و فقط فوتبال رو ببینه و لذت ببره از اون نمایش و فکر میکنم که گواردیولا هم همین کارو میکنه و منم همین کار رو سعی میکنم انجام بدم. یکی از لقب‌های شما کامیکازه هست. جنگ جهانی دوم
خلبانایی که میزدن به دل متفقین، به کشتی‌هاشون، خودشون نابود میشدن اما یه کار انتحاری رو انجام میدادن برای کشورشون، برای اعتقاد خودشون. خود شما بعداً گفتید که من مثل یک گاوبازی میمونم که برای خوشحال کردن کسایی که اومدن تماشا کنن حاضرم جون خودم رو به خطر بندازم. دقیقاً همین حرفیه که زدید. شما برای فوتبال تهاجمی هر کاری میکنید. با اینکه مدافع بودید گفتید منو خیلی سرکوبم کردن در زمان بازیگریم و نمیخواستم در دوران مربیگری اینطور باشم. طرفدار فوتبال تهاجمی هستید، میگید از پنالتی بدم میاد، بردن با پنالتی بدم میاد، میگید من فوتبال تدافعی رو یه جوری دوست ندارم، دوست دارم مردم لذت ببرن. این نگرش شما از اون نسلی که گفتید از کجا میاد نمیدونم، باید به یوهان کرایوف مراجعه کنیم یا کس دیگه ای، ولی خیلی جذابه و به قول شما الان خیلی بین مربی‌ها کمتر دیده میشه، علل خصوص تو فوتبال ایران که همه دنبال نتیجه‌ن فقط به هر قیمتی. در واقع من فکر کنم این طرز فکر حالا فکر کنم از خانواده میاد، از اون نوع تربیت و نوع آموزشی که دیدیم و خب پدر من خیلی آدم شجاعی بود و اینو به ما هم یاد داد و همیشه میگفت برای اینکه چیزی رو به دست بیاری باید لیاقتش رو داشته باشی و من فکر کنم فوتبال هم همینطوره. شما برای اینکه چیزی رو به دست بیاری باید جوری کار بکنی، اون مسیری رو بری که بتونی لیاقت اونو داشته باشی که به اون هدفی که داری برسی و فوتبال برای من یه نمایش همونجوری که گفتم و فکر میکنم فقط اینکه دنبال نتیجه باشی به هر شکلی در واقع درست نیست و باید نمایش جذابی شما ارائه بدی برای کسایی که بازی شما رو نگاه میکنن و بتونن لذت ببرن از اون بازی. من دوره‌ای که حالا توی تیم رایو وایکانو بودم خیلی اون موقع میگفتن ما بازی رئال بارسا رو برای چی نگاه کنیم، میشینیم بازی رایو وایکانو رو نگاه میکنیم و خب این یه افتخار بود برای من، افتخار خیلی بزرگی بود برای اینکه خب ما اونجا خیلی شجاع فوتبال بازی می‌کردیم، سعی می‌کنیم فوتبال خوبی بازی بکنیم و اینکه بعضیا بگن حالا ما ترجیح بازی رایو رو نگاه کنیم واقعا افتخار بود برای من و من اینجا همین کارو سعی می‌کنم انجام بدم. همیشه به بازیکنام میگم و ازشون میخوام که فوتبالی باید ارائه داده بشه که تماشاگر لذت ببره وقتی که داره بازی رو می‌بینه و یه نمایش خوب باشه برای اون بیننده‌هایی که دارن فوتبال رو نگاه می‌کنن. از رایو وایکانو گفتید، تو اون تیم یادم اون فصل فوق‌العاده‌ای بود برای شما. بعد از بایرن و بارسا شما بیشترین درصد مالکیت رو داشتید و بعد از رئال مادرید بیشترین شوت رو به سمت دروازه رقبا زده بودید. یه بازی با بارسلونا داشتید، اینیستا، داوید ویا و بقیه بازیکن‌های بارسا بعد از مسابقه با شما درصد مالکیت 51-49 جلوی بارسایی که اون موقع درصد مالکیتش جلوی همه تیم‌ها 70% بود و همه‌شون شگفت زده شدن، گفتن رای وایکانو، پاکو خمس اذیتمون کردن، تا حالا همچین شرایطی رو نداشتیم و 3 فصل بی‌نظیر رو شما شروع کردید در اونجا که البته خیلی تلخ تموم شد. فکر کنم دچار ورشکستگی شد تیم، نتونستید به مسابقات اروپایی برید و بعدش هم به سقوط انجامید. دوران حضورتون در رای وایکانو رو توضیح بدید. Fueron años muy bonitos. Yo estuve 5 años. در واقع سالهای خیلی خوبی بود که من توی رایو وایکانو داشتم. همونجوری که گفتم یه جوری شاید بگم تیممون دیوونه بود، یعنی فرقی نمی‌کرد براش چه تیمی مقابلش قرار گرفته، با همون شجاعت میرفت یه فوتبال هجومی بازی می‌کردیم، واقعا فرقی نمی‌کرد چه تیمی جلومونه و خیانت نمی‌کردیم به اون روش فوتبالی که داشتیم، به اون چیزی که تو ذهنمون بود. جلوی همه تیم‌ها یه جور بازی می‌کردیم، یه فوتبالی که حالا اگه می‌بردیم یا می‌باختیم فرقی نمی‌کرد، همیشه تشویقمون می‌کردن تو ورزشگاه به خاطر اون شیوه بازیمون، سبک بازیمون و این خیلی برای من مهم بود و امیدوارم روزی بتونیم با تراکتورم به اون حد برسیم که با همون شجاعت جلو هر تیمی که بازی می‌کنیم بتونیم همون فوتبال هجومی، همون فوتبال جذابو بتونیم ارائه بدیم. شما رفتید مکزیک در باشگاه کروس آسول، نتایج خوبی گرفتید، اما 2 تا مسئله است که خیلی یادمه تو اون موقع. یکی این که شما به خاطر اینکه انقدر کم می‌خوابیدید کارتون به بیمارستان کشید و یکی هم وقتی بود که زلزله خیلی سنگینی اونجا اومد و شما پا به پای مردم رفتید کمک کردید به زلزله زده‌ها و نشون دادید که مثل دوران رای وایکانو که گفتید به اون کارگرا فکر می‌کردید، در کنار فوتبال چیزای دیگری هم برای شما مهم بود. در واقع دوره‌ای که مکزیک بودم کمخوابی خیلی زیادی داشتم، فکر کنم روزی 3 ساعت فقط میخوابیدم. حالا نمیدونم به خاطر شرایط تنش بود، به خاطر ارتفاعی بود، حالا تو شهری که ما زندگی میکردیم در روز فقط 3 ساعت میتونستم بخوابم ولی خب بستری نه، بیمارستان بستری نشدم. یه بار بیمارستان رفتم ولی کار به بستری نکشید. حالا نمیدونم به خاطر فکر کنم شرایط ارتفاعی که اونجا بود و من عادت نداشتم، فکر کنم به خاطر اون بود که کمخوابی بود. و اتفاق دوم که فرمودین زلزله، حادثه خیلی تلخی بود که افراد زیادی کشته شدن، خرابی‌های زیادی به بار آورد
و خب وقتی این اتفاق افتاد شما فقط یه کار میتونی بکنی که بری کمک بکنی. یه روز بری مثلا از داروخانه دارو بخری ببری برای اونایی که نیاز دارن، یه روز غذا ببری، یه روز بری تو آواربرداری کمک بکنی و کار دیگه ای فکر کنم تو اون لحظه نمیتونی بکنی. وقتی اون اتفاق میفته شما میبینی که خیلی کارهای مهمتری هست نسبت به چیزهای دیگه که شما معمولا انجام میدی. و خب حادثه خیلی تلخی بود که دوست داشتم در واقع تجربهش نمی‌کردم، ولی از اون حادثه خیلی چیزهای زیادی یاد گرفتم. اینکه ما باید از همه لحظه‌های زندگیمون لذت ببریم. حالا اگه 90 دقیقه فوتبال تو زمین بازی می‌کنیم باید سعی کنیم از 90 دقیقه‌اش لذت ببریم و 90 دقیقه رو استفاده کنیم. اگه با یکی از دوستامون قراره بشینیم چایی بخوریم از اون دقایق بتونیم لذت ببریم، اگه با خانواده‌مون هستیم ازش استفاده بکنیم. و من فکر می‌کنم که این اتفاق تلخی که اونجا افتاد، زلزله‌ای که حالا من تجربه‌اشو قبل از اون هیچ زلزله‌ای رو تجربه نداشتم، فکر میکنم به ما یاد میده که زندگی فقط توی لحظه میتونه تموم بشه. و فکر میکنم بدترین تجربه مربیگری شما هم در خیخون بود، گرانادا. عذرخواهی میکنم، جایی که اونجوری که دلتون میخواست هیچ چیزی پیش نرفت و خیلی هم زود ماجراتون در اونجا به اتمام رسید. Sí, bueno, eso fue antes de irme a México. در واقع فکر کنم اون سال یه پروژه‌ای رو شروع کردیم که خیلی امید داشتیم بهش، ولی خب پروژه اونجوری که به ما قول داده بودن شکل نگرفت و انجام نشد. اون سبک بازیکنایی که به ما قول داده بودن نتونستن جذب بکنن و خب پروژه تیم به مشکل خورد و خب من فکر کنم خیلی زود رفتم. فکر کنم بعد 6 تا بازی از اونجا رفتم، چون دیدم پروژه‌ای که به من قول داده شده اون نیست، اون چیزی که عمل میکنن نیستش و خب اون سال تیم نتیجه نگرفت باشگاه و فکر کنم آخر فصل هم سقوط کرد و نتونست نتیجه بگیره. شما دو روی متفاوت دارید. یه روی شما که وقتی خشن بشید دیگه هیچ کسی جلودارتون نیست. مثلا یه بار یادم یه بازیکنی به نام لاس بانگورا از زمین خارج شد و یه چیزی گفت به شما رفتید براش و تا آستانه زدنش رفتید. یا مثلا یه بار توی کنفرانس مطبوعاتی علیه زیدان صحبت کردید و گفتید که چون کارت مربیگری نداره نباید بشینه رو نیمکت. کلا کنفرانس مطبوعاتیای عجیبی رو هم بعضی اوقات داشتید و خبرنگارا یه جورایی از شما یه ذره میترسیدن، مثل من که قبل اینکه خواستیم با هم شروع کنیم صحبتمون رو ازتون یه ذره میترسیدم، گفتم نکنه آقای خمس زیاد خوشش نیاد از من. در واقع آره من یه ذره اخلاق تندی دارم. البته اون موقع نمیخواستم در واقع با کسی درگیر بشم یا کسی رو کتک بزنم، ولی خب یه ذره اخلاق تندی دارم، خیلی جدیم شاید و هرچی که سالها میگذره و تجربه آدم بیشتر میشه حالا خودش رو بهتر کنترل میکنه و یاد میگیره چطور باید رفتار بکنه. فکر میکنم من رسانه ها در واقع بعضی وقتا کنفرانس های مطبوعاتی آدم بعضی وقتا حوصله‌اش سر میره. یعنی حالا من تو ایران 1 سال هستم، تو اسپانیا هم همینطور بود، یه ذره کسل کننده میشه سوالا، سعی میکنیم وارد حاشیه نشیم و در واقع خیلی مونوتون برگزار میشه کنفرانس های مطبوعاتی. ولی خب تو مکزیک اینجوری نبود. دوره‌ای که تو مکزیک بودم اونجا رسانه‌ها خیلی انتقاد میکنن، خیلی شدید انتقاد میکنن یا سوالای حاشیه‌ای میپرسن یا اصلا بعضی وقتا حتی به بی‌احترامی میرسه کار و اونجا خیلی کنفرانس‌های مطبوعاتی که داشتیم در واقع خیلی سرگرم کننده بود، خیلی توش اتفاقات زیادی میافتاد، جر و بحث‌های زیادی بود و من اینو دوست داشتم. و یادمه که وقتی از مکزیک هم رفتم خیلی از خبرنگارا اونجا بهم زنگ می‌زدن میگفتن چه حیف که شما رفتی دیگه کنفرانس‌های مطبوعاتی اونقدر جذاب نیست و این اتفاقات تو مکزیک اون موقع میافتاد و من فکر کنم یه بخش جالبی از فوتبال. فکر کنم بعضی وقتا اینکه این اتفاق، حالا نمیگم بی احترامی بشه در حد بی احترامی، ولی بعضی وقتا میتونه کنفرانس‌های مطبوعاتی یه ذره جذاب‌تر بشه، اینکه حالا یه ذره حاشیه هم توش باشه. فکر می‌کنم اتفاق بدی نباشه. از اون روی عصبی شما گفتیم، اما یه روی خیلی احساساتی و رمانتیک هم داره آقای پاکو خمس که مثلا میره زندان واسه زندانیا سخنرانی میکنه. یا مثلا من شنیدم یه خونه‌ای برای خانم مسنی بوده، شما اجاره اون خونه رو پرداخت می‌کردید. یا مثلا هم در رایو هم در کروس آزول توی هفته‌های بسیار دشواری شما خانواده‌های بازیکناتون رو جمع کردید آوردید تو رختکن. یا مثلا وقتی از رایو رفتید با چشمای گریون رفتید و این نشون میده پشت این چهره بسیار عبوس حالا شاید و جدی یه آدم بسیار احساساتی هست. در واقع من درست به غیر از حالا شما چهره جدی منو همیشه معمولا میبینید، ولی خب من آدم احساساتی هم هستم، آدمی هم که سعی میکنم اگه میتونم به اطرافیانم کمک بکنم، حالا با یه جمله‌ای که شاید بگم
حالا همون چیزی که شما گفتین با یه سخنرانی، فکر میکنم خیلی وقتا آدم اگه احساسات نداشته باشه در واقع نمیدونم زندگی رو از دست میده و من اینجوری هستم و فکر میکنم حالا خیلی وقتا به من میگن تو خیلی عصبانی، حالا چون منو تو تمرین‌ها میبینم مدام دارم فریاد میزنم یا توی حالا 90 دقیقه بازی مدام فریاد میزنم، همه فکر میکنم من یه آدم خشن و عصبی هستم خیلی جدی، ولی خب اون چهره دیگه منو که حالا یه ذره شخصیه شاید خیلی نمیبینن، ولی حالا غیر از اون عصبانیت من زندگی معمولی ما انجام میدم، غیر از تمرین‌ها غیر از بازی‌ها من زندگی معمولی دارم که اگه می‌خواستم کل روز اونجوری عصبانی باشم در واقع نمیتونستم دووم بیارم. همسرتون البته گفتن شما تو زندگی آدم زیاد رمانتیکی نیستید و این رمانتیک بودنتون فقط برای فوتباله. حق داره، درست میگه. کی بهترین بازیکن تاریخه؟ شما یه بار مارادونا رو تو بازی با سویا خیلی قشنگ گرفتید، مهارش کردید. مسی، رونالدوی برزیلی، رونالدوی پرتغالی، به نظر شما کی بهترین بازیکن تاریخه؟ در واقع من فکر کنم که بخوایم یک بازیکن رو تو طول تاریخ به عنوان بهترین بازیکن حساب کنیم خیلی کار سختیه. من فکر می‌کنم اگه بخوایم دوره‌ای هر دوره‌ای یه بازیکن رو انتخاب بکنیم کار راحت‌تریه، چون شما مثلا مارادونا و مسی رو اگه بخواید مقایسه بکنید فکر می‌کنم درست نیست، چون دوره‌ای که مارادونا بازی می‌کرد شرایطش اصلا کاملا متفاوت بود به شرایطی که الان مسی داره و فکر کنم این درست نیست که بخوای اینجوری انتخاب بکنی، یکیشون رو انتخاب بکنی. واقعا فکر کنم مثل اینی که از شما بپرسن پدرتو بیشتر دوست داری یا مادرتو، فکر کنم این سوال درستی نیست. ولی خب وقتی من بازی مارادونا رو میدیدم موقع میگفتم هیچ کی دیگه مثل مارادونا نمیشه و خب الان هم که مسی رو میبینم میگم دیگه مثل مسی نمیاد و واقعا بازیکنای بزرگی بودن. هر چهار تای بازیکنی که شما نام بردین، کریستیانو رونالدو، رونالدو نازاریو، مارادونا، مسی، فکر می‌کنم اگه بخوایم بگیم این چهار تا از بین این چهار تا میتونیم بهترین بازیکن تاریخ رو نام ببریم، فکر کنم اشتباه نکردم و بازیکنای بزرگی بودن و من خوش شانس بودم که تونستم بازی هر چهار تاشون رو ببینم. جلوی مارادونا و جلوی رونالدو نازاریو بازی کردم و فکر کنم آدم خوش شانسی بودم که دوره‌ای بودم که هر چهار تا اینا رو تونستم ببینم. راسته که شما بیشتر از 100 تا کراوات دارین؟ Es cierto que usted tiene más de 100 corbatas. Sí. درسته؟ Sí. Bastantes más. شاید خیلی بیشتر. و اینکه فیلم مورد علاقتون فیلم آخرین سامورایی هست و برای بازیکناتون هم انگار این فیلم رو گذاشتید یا پیشنهاد کردید ببینن. در واقع بله، این فیلم من خیلی دوست دارم. فکر کنم همون چیزی که قبلا گفتم راجع به شجاعت، در واقع یک نفره میره به یه جنگی که در واقع میدونه در آخرش خواهد مرد و میره میجنگه و من اینو به بازیکنام همیشه میگم و فکر کنم که باید جنگید تا لحظه آخر و به خاطر همین فکر کنم فیلم خیلی خوبی بود. tiene que pelear por ellos y sabe que al final le va a costar la vida. 3-4 تا سوال دیگه بیشتر ندارم، اونم میخوام راجع به تراکتور فوتبال ایران بپرسم ازتون. اولیش اینه که خب قبل از اینکه بیاد فوتبال ایران چه شناختی از اینجا داشتید و حالا که یک سال گذشته نگاهتون به فوتبال ایران چیه و چجوری میبینید فوتبال ایرانو؟ هیچ شناختی راجع به فوتبال قبلش نداشتم. الان چی نظرتون چیه؟ Ahora su opinión ahora sobre el fútbol iraní. Vine a pecho descubierto, que se dice en España. میگه اومدم اینجا که کشف بکنم. Bueno, creo que es un fútbol. در واقع فکر کنم فوتبال ایران یه فوتبال خیلی رقابتیه، فوتبالیه که خیلی میتونه پیشرفت کنه، واقعا میتونه بهتر بشه. خیلی در واقع خب اختلاف داره، خیلی تفاوت داره با فوتبال سطح اول اروپا و خب این میتونه حالا به خاطر فرهنگ باشه، به خاطر شیوهی که کارا رو اینجا انجام میدن یا حالا هر اتفاق دیگه که اینجا میفته، ولی فکر می‌کنم خیلی توانایی و ظرفیت اینو داره که فوتبال ایران پیشرفت بکنه، بهتر بشه و من فکر کنم همه اونایی که میایم اینجا برای اینکه توی فوتبال ایران کار بکنیم باید سعی کنیم یه سهم کوچیکی در پیشرفت فوتبال ایران داشته باشیم و کمک بکنیم به این قضیه. هواداری تراکتور خیلی انتظارشون بالاست همیشه و دوست دارن تیمشون بهترین نتایج رو کسب کنه و به خاطر همین خیلی سخت گیرن. اما پاکو خمس رو خیلی دوست دارن، با اینکه مثلا تو این فصل شما تو بازی‌های بزرگ شکست خوردید اما میبینم که به بازیکن‌ها انتقاد میکنن اما به شما نه. یا مثلا مدیریت باشگاه کلا تو این چند سال اخیر خیلی سریع مربیاش رو عوض کرده اما پاکو خمس رو نگه داشته و ازش حمایت میکنه و فکر میکنم یکی از دلایل اصلیش علاقه مردم به شماست. چیکار کردید که اینقدر تراکتوریا و اینقدر تبریزیا و آذریا شما رو دوست دارن؟ فکر میکنم بیشتر دلیلش اینه که خب بازی بیشتری رو بردیم تا اینکه بخوایم ببازیم. اگه بیشتر باخته بودیم احتمالاً الان دیگه اینجا نبودم. ریکاردو یه پاس خوب، فرصت برای تراکتور، موقع عالی، گوستاوو پنالتی بله پنالتی. رضا اسدی گل یا نه؟ ضربهشو میزنه، گله توی دروازه، گل برای تراکتور با رضا اسدی. بازی میشه
1-3. وقتی شما شروع فصل 3 تا بازی اولتون رو باختید جلوی سپاهان، جلوی پرسپولیس، جلوی شارجه، بازم مردم شما رو دوست داشتن. اون موقع باختاتون از برداتون بیشتر بود. Bueno, hombre, yo me siento querido. در واقع من حس خیلی خوبی از مردم اینجا تو تبریز میگیرم به عنوان یه آدم که از خارج کشور اومده، خارجیه و اومده وارد حالا شهر تبریز شده. احساس میکنم در واقع خیلی دوستم دارن هوادارا و این خیلی خوبه و من خیلی انگیزه میده برای کار کردن. ولی خب حرفه ما حرفه‌ای که به نتیجه بستگی داره. شما اگه نتیجه بگیری میمونی و اگه نتیجه نگیری اخراج میشی و من با این کنار اومدم، اینو درک میکنم و قبولش کردم. فکر میکنم هر مربی از اول همینطور بوده و اینو باید قبول بکنه که در واقع باشگاه اگه تیمش نتیجه نگیره راحت ترین کاری که راحت ترین راه حلی که به ذهنش میرسه اخراج سرمربیه، برای اینکه حالا بتونه کارو درست بکنه. شاید راه حل درستی بعضی وقتا هم نباشه ولی راحت ترین کار همینه و من قبولش میکنم. هیچ وقت از باشگاهی که حالا منو به خاطر نتایج اخراج بکنه واقعا ناراحت نمیشم، چون حرفه ما واقعا همینجوری بوده و هر کسی که وارد این حرفه میشه باید اینو قبول بکنه. سوال آخر، شما یه بار گفتید که هیچ وقت از عذرخواهی کردن واهمه ندارید. چه کاری در این 1 سال تو تراکتور انجام دادید که بابتش الان میخواهید از هواداری تراکتور یا از هر کسی دیگه عذرخواهی کنید؟ Una cosa es cometer un error. فکر می‌کنم اینجا دو تا بخش رو باید تفکیک بکنیم. یکی این که شما در واقع اشتباه بکنید توی تصمیم گیریت به عنوان مربی یا حالا توی زمین به عنوان بازیکن اشتباه بکنی. اون فکر می‌کنم نیازی نیست که شما معذرت خواهی بکنی بابتش، چون اون اشتباهی که کردی یه اشتباهی که اصلا تو فوتبال پیش میاد. هر روز برای یه بازیکن و یه مربی اشتباه میکنن و شما فقط باید سعی بکنی کارهایی که درست، تصمیمایی که درست میگیری بیشتر باشه از تصمیمای اشتباهت که تیم بتونه موفق بشه. و فکر کنم بابت این قضیه هیچ وقت نباید معذرت خواهی کرد، به خاطر اینکه من از روز اولی که اومدم اینجا نهایت تلاشمو کردم، نهایت زمانو گذاشتم برای تیم و بازیکنام هم همینطور نهایت دوندگی، نهایت تلاشو همیشه توی تمرین‌ها و توی بازی‌ها انجام دادن و فکر می‌کنم بابتش نیازی نباشه، یعنی لازم نباشه که معذرت خواهی بکنم. من زمانی باید معذرت خواهی بکنم که وظایفی که دارم رو بهش عمل نکنم و در واقع تلاشم رو برای تیم انجام ندم، برای پیشرفت تیم و هنوز فکر کنم اون اتفاق نیفتاده. و اینکه بخوام بابت حالا یه نتیجه بازی من معذرت خواهی بکنم، فکر می‌کنم این در واقع چیزی نبوده که ما از قبل دنبالش باشیم که ببازیم. مثل بازی با استقلال مثلا، ما اگه بازی رو باختیم فکر کنم اینطور نبود که بازیکنان تلاش نکنن. اون روزی که این اتفاق بیفته و بازیکنان تو زمین دوندگی نداشته باشن و تلاش لازم رو انجام ندن، خودم مسئولیت رو قبول خواهم کرد قطعاً. ولی تا الان اون اتفاق نیفتاده و بازی استقلال ما اگه باختیم فکر کنم تیم استقلال خب نشون داد حالا اون بازی تیم بهتر عمل کرد و تونست برنده بازی بشه و نه به خاطر اینکه حالا ما تلاش نکردیم یا دوندگی نداشتیم. و فکر میکنم فعلا اون اتفاقی نیفتاده که من بخوام بابتش معذرت خواهی بکنم. قهرمان میشین؟ quedamos campeones. کی؟ این فصل. esta temporada. Las prisas no son buenas para nada y para el fútbol muchísimo menos. عجله خوب نیست به خصوص توی فوتبال. یه مثال براتون میزنم. وقتی گواردیولا اومد منچستر سیتی با تمام ظرفیت‌های امکاناتی که باشگاه حالا داشتش اونجا 2 سال زمان برد تا قهرمان بشه. و داریم راجع به بهترین مربی دنیا و یکی از بزرگترین باشگاه‌ها که امکانات همه جور امکانات داره صحبت میکنیم. من نه بهترین مربی دنیا و نه تراکتور بزرگترین باشگاه دنیا. خیلی خوشحال شدم از اینکه باهاتون صحبت کردم. الان بینندگان عزیز بدونن که اینجا اینقدر سرده، من حواسم هم نبود، کاپشنم نپوشیدم، دارم یخ میزنم، اما این گفتگو برام بسیار لذت بخش بود، چون با آدمی صحبت کردم که در کنار مربیگریش که خیلی دوستش دارم، ممکنه 7 تا بخوره، ممکنه از رئال 10 تا بخوره، ولی به اصولش پایبنده و فکر میکنه کاری که درسته رو انجام میده. خیلی لذت بخش بود صحبت کردم با کسی که اینجا یه آتش سوزی شده بود چند وقت پیش و میتونست خیلی راحت از کنارش عبور کنه، اما درو میشکونه و میره به اون آدم کمک کنه. آقای پاکو خمس یکی از آدمای جذاب فوتبال ایرانه و به نظرم خیلی باید هواداره تراکتور رو بهشون حق بدیم که ایشون رو اینجوری دوستش دارن. خیلی خوشحال شدم که تشریف آوردین و تونستم در خدمتتون باشم. اینجا خونه خودتونه، هر دفعه که دوست داشتین میتونین بیاین و ما در خدمتتون هستیم و باعث افتخار بود. و این بهترین زمینیه که الان شما توش پا گذاشتین که ازش استفاده کنین، لذت ببرید.